سلام به همه فیلسوفان زرگری. امروز می‌خواهیم در مورد موجودی به نام طالب حرف بزنیم. طالب یعنی جستجوگر. اما طالب ما چی را جستجو می‌کند؟ کتاب؟ نه. علم؟ نه. طالب ما بیشتر دنبال کلید قفل دروازه مکتب هاست. اگر سقراط میگفت خودت را بشناس، طالب میگوید کتابت را بسوزان. طالب مثل اون شاگرد تنبل صنف است که وقتی معلم پرسید 2 ضرب در 2 چند می شود؟ گفت بسته به فتوا. حالا جالبیاش اینجاست که هر قدر بیشتر میخواهند فکر را ببندند، فکرها بیشتر باز می شوند. طالبان در فلسفه زرگری ما بزرگترین مهندسین بیانجینیرینگ هستند. تخصصشان ساختن دیگ فشار برای فکر است. پس دوستان، وقتی شنیدید کسی میگه طالب دنبال حقیقت است، بخندید و بگویید بلی، حقیقتشان همین است. این است فلسفه زرگری. بخند، چون اگر نخندی گریهات میگیرد.